وحشتناکتر از این نیست که با افتادن در دام نیرنگ غنچه زندگیت رو پرپر کنی. داستان رستم و سهراب یکی از داستان‌های منحصر به فرد شاهنامه است که حتی خودتو با شنیدن نام فردوسی یاد این داستان میافتی. پس قبل از سفر در این داستان ویدیو رو لایک کن، اگه کانال رو دنبال نکردی همین الان سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن که جذابترین و جدیدترین داستانا رو بشنوی. روزی رستم هوای رفتن به شکار می کند. رخش را آماده کرده و به راه می افتد. در راه دشتی پر از گورخر می بیند. یکی از آنها را شکار می کند و در یک سیخ که با درخت درست شده آن را بریان می کند. 7-8 نفر از ترکان تورانی رد پای اسبی را در مرغزار می بینند. آن را دنبال می کنند تا به رخش می رسند. آنها رخش را به بند می کشند و با خود می برند. رستم از خواب بیدار می شود. هرچه جستجو می کند رخش را پیدا نمی کند. اندوهگین و پرشتاب به سوی سمنگان می رود. همین که رستم نزدیک شهر سمنگان می رسد، شاه و بزرگان شهر با خبر می شوند که غریبه آمده که رستم نام دارد. پس به پیشباز او می روند. رستم به شاه سمنگان گفت در شکارگاه اسب من ناپدید شده. شاه سمنگان او را به کاخ دعوت کرد و از او خواست تا صبر کند تا اسب او را پیدا کند. رستم که با این برخورد و گفتار گمان و خیال بدی در شاه ندید، دعوت او را پذیرفت. آنها با هم به کاخ رفتند و شاه سمنگان بزرگان را فرا خواند و بزمی برپا کردند. پس از بزمی که شاه سمنگان به افتخار رستم برپا کرده بود، هنگام خواب شد. رستم به جایی که پیشتر برای خوابیدن او آماده شده بود رفت. پاسی از شب گذشته بود که در به نرمی باز شد. کنیزی با شمعی در دست وارد خوابگاه شد، در حالی که دختری زیبارو پشت سر او بود. رستم با دیدن آن همه زیبایی خیره ماند. از او پرسید تو کیستی؟ نامت چیست؟ و اینجا چه می‌خواهی؟ تهمینه گفت من تهمینه یگانه دختر شاه سمنگانم. تا کنون کسی مرا ندیده و صدای مرا نشنیده. من افسانه‌هایی از دلیری تو شنیدم و اکنون هوای تو را کردم. اگر مرا بپذیری رخش را هم برایت پیدا می کنم. رستم خوشنود شد و با او پیمان بست. رستم از موبد خواست تا او را از پدرش خواستگاری کند. آن موبد نزد شاه رفت. تهمینه را برای رستم خواستگاری کرد. شاه سمنگان نیز شاد شد و پذیرفت که آنها ازدواج کنند. فردای آن روز که رستم و تهمینه شبی را با یکدیگر سپری کردند، رستم همسرش را ترک می کند. بر بازوی رستم مهره‌ای قرار داشت که آن مهره را در جهان می شناختند. آن را به تهمینه داد و گفت اگر صاحب دختر شدیم این را به گیسوی او ببند و اگر صاحب پسری شدیم آن را به بازویش ببند. سپس از او خداحافظی کرد و به سوی شاه سمنگان رفت. پس او مژده داد که رخش را یافته است. رستم سوار رخش شد و شاد و سرحال به سوی ایران و از آنجا به زابلستان رفت. پس از گذشت 9 ماه تهمینه پسری به دنیا آورد، زیبارو چون رستم که نامش را سهراب نهادند. او در 1 ماهگی همانند کودکی 1 ساله بود و در 3 سالگی به میدان قدم می نهاد. در 5 سالگی چون شیرمردان شده بود و در 10 سالگی کسی نمی توانست با او نبرد کند. روزی نزد مادر رفت و گفت پدر من کیست؟ اگر کسی بپرسد چه پاسخی بدهم؟ مادر گفت تو پسر پهلوان پیلتن رستم هستی و از نوادگان سام و زال می باشی. تهمینه گفت افراسیاب نباید در این مورد چیزی بداند، زیرا او دشمن پدرت است و اگر هم پدرت بداند که تو چنین یلی شده ای تو را نزد خودش می برد و من از دوری تو ملول می شوم.
اما سهراب گفت این سخنی نیست که آن را پنهان کنم. اکنون من از ترکان سپاهی آماده می کنم و به ایران می روم و کاووس را از تخت کنار می کشم و بعد رستم را به جای کاووس می نشانم. سپس به توران رفته و افراسیاب را به زیر می کشم و تو را بانوی شهر ایران می کنم. سپس خواست اسبی پیدا کند، اما هر اسبی می آوردند تا به تحمل سهراب را نداشت. یکی از دلیران آمد و گفت من کره اسبی دارم از نژاد رخش. سهراب شاد شد و آن را انتخاب نمود. سپس نزد پدر بزرگش شاه سمنگان رفت و از او کمک خواست و او نیز هر چه خواست به او داد. افراسیاب با خبر شد که سهراب لشکری جمع نموده و قصد جنگ با کاووس شاه را دارد. شاد شد و هومان و بارمان را با سپاهی بسیار روانه کرد و به آنها سپرد که نباید این پسر پدرش را بشناسد تا وقتی رو در روی هم قرار گرفتند. اگر رستم کشته شود ما به راحتی ایران را به چنگ می آوریم و سپس در یک شب سهراب را هم در خواب می کشیم. اما اگر سهراب در نبرد کشته شود از رستم انتقام گرفته ایم. پس هومان و بارمان نزد سهراب رفتند با نامه‌ای از افراسیاب که در آن نوشته بود اگر ایران را به چنگ آوری دیگر سمنگان و ایران و توران یکی می شود و ما به تو کمک می کنیم. سهراب نامه افراسیاب را گرفت، همراه بارمان و هومان و سپاهی که گرد آورده بود به راه افتاد. او به دژی رسید که آن را دژ سپید می خواندند. نگهبان دژ جنگاوری بود به نام هجیر. همین که سهراب نزدیک دژ رسید، هجیر او را دید. بر اسب تندروی خود سوار شد و به سوی سهراب تاخت. سهراب هجیر را دید، فوراً شمشیر کشید و پرشتاب و دلاورانه از میان سپاهیان بیرون تاخت. دو پهلوان چنان با هم درآویختند که نمیشد یکی را از دیگری شناخت. هجیر نیزه‌ای بر سنان سهراب زد که موفق نبود، ولی سهراب هجیر را مانند باد از روی زمین بلند کرد و به زمین زد. هجیر امان خواست، سهراب به او امان داد. دو دستش بست و او را نزد هومان فرستاد. به این ترتیب هجیر به دست سهراب اسیر شد. گردآفرید دختر گژدهم که در دژ بود خبر را شنید. او زنی سوارکار و کارآزموده بود. گردآفرید جامه رزم پوشید. گیسوان خود را در زیر کلاه خود خود پنهان کرد و به رزم سهراب رفت. سهراب همین که گردآفرید را دید خندید. بنابراین به سوی گردآفرید تاخت. گردآفرید تیرهای بسیاری به سوی سهراب پرتاب کرد. سهراب سپرش را بالا برد و پیش تاخت. هنگامی که گردآفرید دید سهراب مانند آتش میتازد و نیزه به سوی سهراب یورش برد. سهراب برآشفته شد. او به کمربند گردآفرید ضربه ای زد که زره گردآفرید پاره شد. سهراب گردآفرید را از روی زین بلند کرد و بر زمین زد. گردآفرید پیچید، خود را رها کرد و شمشیر کشید. اما از آنجا که خود را هماورد سهراب ندید، بر اسب سوار شد و از میدان گریخت. سهراب به دنبال او تاخت تا به او رسید. همین که سهراب خواست یورش ببرد، گردآفرید که میدانست تا به هماوردی سهراب را ندارد، کلاه خود را از سر برداشت و موی گردآفرید از زیر کلاه خود رها شد. سهراب همین که موهای گردآفرید را دید شگفت زده شد و از او پرسید برای چه به نبرد من آمدی؟ گردآفرید که خود را در بند می‌دید در پاسخ سهراب گفت ای پهلوان، اکنون که موهای من آشکار شده سپاه پر از گفتگو می شود. پس بیا دور از چشم دیگران با هم کنار بیاییم، چرا که اکنون تو غالب شدی و دژ و سپاه به فرمان توست. سهراب که دلاوری و زیبایی گردآفرید را با هم دیده بود به او دل باخت. گردآفرید به سوی دژ رفت.
سهراب هم در پی او رفت تا به گژدهم رسیدند. در دژ را باز کردند و 2 سوار وارد دژ شدند. در دژ پیر و جوان از رنج گردآفرید در نبرد با سهراب اندوهگین بودند. گردآفرید که خود را در دژ استوار دید، رو به سهراب کرد و گفت: چرا اینطور رنجوری؟ برگرد، هم از نبرد دست بکش و هم از این آمدن به ایران، چرا که هرگز ترکان از ایرانیان جفتی نخواهند داشت. هرچند با این پهلوانی که داری به نظر نمی آید که از ترکان باشی، اما به هر روی اگر خبر به شاه برسد که سوارکاری از توران با این ویژگی ها آمده، شاهنشاه و رستم ساکت نخواهند ماند و تو توان مبارزه با رستم را نداری. سهراب که فریب خورده بود، وقتی دید چه آسان دژ را از دست داده است، بسیار افسوس خورد. او با خود گفت: امروز وقت گذشته و دیگر فرصتی برای جنگ باقی نمانده است، اما فردا باز خواهم گشت و دژ را با خاک یکسان می کنم. پس از اینکه سهراب از دژ برگشت، گژدهم نامه‌ای به کیکاووس نوشت. او در نامه شرح داد که سپاهی از توران با رزمجویان بسیار به فرماندهی نوجوانی که بیش از 14 سال نداشت به این دژ یورش آورد. گژدهم پس از توصیف پهلوانی‌های سهراب، تمام رزم سهراب و گردآفرید را در نامه‌ای توضیح داد. او در نامه نوشت: اگر کمی درنگ کنی، ایران از دست می رود. گژدهم همچنین در نامه می نویسد: ما امشب بار بر می بندیم و از دژ می رویم. ما مراقب لشکر توران خواهیم بود که مبادا از رفتن ما با خبر شوند. او نامه را مهر کرد و برای کیکاووس فرستاد، اما خود و خانواده‌اش از راه مخفی زیرزمینی دژ گریختند. بامدادان سپاه توران آماده شد و همراه سهراب به نزدیک دژ آمدند. دیدند در دژ باز است و کسی هم در دژ نمانده. از آن سو وقتی کیکاووس نامه را دریافت کرد، نگران شد. بزرگان لشکر مانند طوس، گودرز و گیو و فرهاد را فراخواند و با هم رایزنی کردند. سرانجام به این نتیجه رسیدند که گیو به زابل نزد رستم برود. کیکاووس در پی رایزنی با بزرگان لشکر نامه‌ای به رستم نوشت. در نامه داستان آمدن سپاهی از ترکان به دژ گژدهم را بازگو کرد و نوشت: به نظر می رسد که این جوان هماوردی جز تو نمی شناسد. پس چه شب باشد و چه روز در زابل نمان حتی برای استراحت. گیو به راه افتاد. نزدیک زابل که بود، خبر رسیدن او به نزد رستم رسید. رستم به پیشباز او رفت. آنها به سوی ایوان رستم رفتند. گیو آنچه را که شنیده بود به رستم گفت و نامه را به او داد. رستم پس از خواندن نامه به گیو گفت: 1 روز میمانیم، بزمی به راه میکنیم، باده‌ای مینوشیم و سپس به راه میافتیم. آن شب را بزم گرفتند. فردا روز هم به خاطر مستی شب پیش نتوانستند بروند. 3مین روز باز می نوشیدند و فرمان کیکاووس را از یاد بردند. روز 4 به راه افتادند. رستم رخش را زین کرد و راهی شدند. رستم و سواران نزد کیکاووس رسیدند، اما شاه خشمگین بود که رستم کیست که فرمان مرا نمیبرد؟ زود او را بگیر و ببر و زنده به دار بزن. رستم برآشفت و با خشم به او گفت: اگر راست میگویی سهراب را زنده بردار کن. رستم این را گفت و سوار بر رخش شد و رفت. بزرگان همه پریشان شدند. به گودرز گفتند: این کار توست که از رستم دلجویی کنی، چرا که او فقط سخن تو را میپذیرد. آنها به گودرز گفتند: نخست نزد شاه برو و سپس میانجیگری کن.
گودرز نزد کیکاووس رفت. به او گفت رستم چه کرده که امروز با این کارت دمار از روزگار ایران درآوردی؟ کسی که مرد جنگاوری مانند رستم دارد کم خرد است اگر او را از خود براند. کیکاووس پند گودرز را شنید و پذیرفت و از کرده خویش پشیمان شد. گودرز همراه چند تن از سپاهیان به دنبال رستم رفتند. همین که او را یافتند او را ستایش کردند و گفتند کیکاووس پشیمان است و اینکه اگر تو از شاه دلخوری ایرانیان گناهی نکردند. رستم در پاسخ گفت برای من کیکاووس با یک مشت خاک فرقی ندارد. من جز خدا از کسی نمی ترسم. گودرز گفت در این اوضاع و احوال دلیران و لشکریان گمان می کنند تو از پهلوان تورانیان ترسیده‌ای. سرانجام رستم به بارگاه کیکاووس بازگشت. شاه همین که او را دید از جا برخاست و از آنچه که گفته بود پوزش خواست. رستم هم در پاسخ گفت کیهان همه از آن توست. تو پادشاه و فرمان روایی و ما فرمان بردار. فرمان چیست؟ کیکاووس گفت امروز را بزمی می‌سازیم و فردا روز رزم خواهد بود. روز بعد کیکاووس به گیو و طوس دستور داد تا آماده شوند و سپاه را آماده کنند. 100,000 سرباز آماده شدند و لشکر به سوی دژ گژدهم به راه افتاد. سپاه به نزدیکی دژ رسید. به سهراب خبر دادند که سپاهی بزرگ می آید. سهراب از اسب پیاده شد. او دلشاد بود و غم به دل راه نداد. از آن سو لشکر ایران در خیمگاه خیمه ها را برپا کردند. رستم آماده شد و به سوی دژ به راه افتاد. همین که رستم به دژ رسید و وارد آنجا شد، دید سهراب بر تخت نشسته و دو سوی او هومان و بارمان نشستند. رستم در حال تماشای سهراب و یارانش بود که کسی از ترکان تورانی به نام زند او را دید و پرسید تو کی هستی؟ اما رستم بیدرنگ مشتی بر گردن او زد و او در جا مرد. سهراب فهمید یکی از یارانش مدتی است که نیست. سراغ او را گرفت. رفتند و دیدند او روی زمین افتاد و مرده است. به سهراب خبر دادند که زند کشته شده است. او شگفت زده به سپاهیانش گفت اگر بخت یار باشد همین امشب کین زند را از ایرانیان خواهم گرفت. رستم نیز به لشکرگاه نزد کیکاووس رفت. رستم سپس نزد کاووس رفت. آنچه دیده و آنچه کرده بود را برای او تعریف کرد. بامدادان سهراب جامی رزم پوشید. بر اسب نشست و خواست هجیر پسر گژدهم را که اسیر کرده بود بیاورند. او به هجیر گفت هرچه از تو میپرسم به درستی پاسخ بده وگرنه به بند و زندان خواهی بود. سهراب به او گفت نام هر که را که از تو میپرسم او را به من معرفی کن. بنابراین سهراب یکی یکی نشانی ایرانیان را میگفت و از هجیر میپرسید. در این میان سهراب خیمه‌ای سبز رنگ دید با نقش اژدها، همچنین اسبی پرهیبت که اسبی همتای آن اسب نمیدید. سهراب از هجیر پرسید این پهلوان کیست؟ هجیر گفت این را نمیدانم. او باید پهلوانی باشد که به تازگی نزد شاه آمد. هجیر بیمناک بود که مبادا رستم را معرفی کند و سهراب به او گزندی برساند. پس از این گفتگو سهراب جامه رزم به تن و کلاه خود به سر کرد. بر اسب نشست و به آوردگاه رفت. او نیزه‌ای بالا برد و به خیمگاه یورش برد. همه دلاوران سپاه از دستش پراکنده شدند. سهراب در آن میدان با صدای بلند به کاووس شاه گفت اکنون اگر جنگجویی داری به میدان بیاور. کاووس کسی را در پی رستم فرستاد. رستم پرشتاب آماده شد. دستور داد رخش را آماده کنند.
رستم بر رخش سوار شد و راهی میدان گشت. همین که رستم به سوی میدان آمد، سهراب را دید و از او خواست هر دو از سپاه جدا شوند و تن به تن نبرد کنند. سهراب پذیرفت. آنها از گروه جدا شدند. شاید این پیشنهاد رستم از آن رو بود که او نگران بود مبادا در برابر سهراب شکست بخورد و در میان دو سپاه شرمسار شود. در آوردگاه پس از اینکه هر کدام برای دیگری رجز خواندند، چیزی در دل سهراب به جوش آمد. به رستم گفت: از تو پرسشی دارم و میخواهم راست بگویی. من گمان میکنم که تو رستم و از نژاد نیرم هستی. رستم گفت: نه من رستم هستم و نه از نژاد سام و نیرم. او پهلوان بزرگی است و من در برابر او هیچ هستم. سهراب ناامید شد. رستم و سهراب فقط با شمشیر و سوار بر اسب روبروی هم قرار گرفتند. هر دو کمانهایشان را آماده کردند و کمر یکدیگر را گرفتند. رستم کمربند سهراب را گرفت تا او را از روی زمین برکند، اما نتوانست. سهراب گرزش را از روی زین برداشت و با اسبش تاخت و ضربه‌ای به رستم زد. رستم از درد به خود پیچید. سهراب خندید و گفت: گویا تاب زخم دلیران را نداری. سرانجام رستم به سپاه توران تاخت و سهراب به سپاه ایران. سپاهیان ایران پراکنده شدند. رستم نگران شد مبادا این دلاور تورانی به کیکاووس آسیبی برساند. پس به سوی لشکر خود برگشت و سهراب را در میان سپاه دید که خون بسیار ریخته است. پس از یک نبرد طولانی میان رستم و سهراب، همه از دلاوری و جنگاوری سهراب خیره مانده بودند. شب هنگام سهراب به میان سپاه خود رفت. از سوی دیگر رستم نیز به میان سپاه خود برگشت و نزد کاووس رفت. کاووس او را کنار خود نشاند. رستم دلیری سهراب را برای کاووس شرح داد. سپس گفت: فردا باز هم با هم رویاروی خواهیم شد، اما چاره کار در کشتی است و من از این راه باید بر او چیره شوم. کیکاووس گفت: من امشب به درگاه یزدان نیایش می کنم که این بار نیز تو پیروز میدان باشی. روز دوم رستم سوار بر رخش به میدان رفت. سهراب به هومان گفت: این هماورد من مانند من است و از پهلوانی کم ندارد. مهری از او در دل من است و از نبرد با او شرمم می آید. گویی نشانهایی که مادرم از پدرم میداد را در او می بینم و گمان می کنم که او خود رستم است. او گفت: اگر هم نبرد من رستم باشد، شایسته نیست با پدرم این گونه به نبرد بروم. هومان اما همچنان همان گونه که افراسیاب دستور داده بود بر اندیشه های سهراب دامن نمیزد، زیرا پدر و پسر نباید یکدیگر را بشناسند. سهراب جامه رزم پوشید و به میدان رفت. رو به رستم کرد و پرسید: برای چه به جنگ من آمدی؟ بیا رزم و نبرد را رها کن و با هم به بزم بنشینیم. بیا و خودت را به من معرفی کن، شاید هم که تو همان رستم پسر زال هستی. رستم در پاسخ گفت: بیهوده کوشش نکن، من فریب تو را نمیخورم. با هم می جنگیم و هرچه فرمان یزدان باشد همان می شود. آنها از اسب پیاده شدند و با هم درآویختند. سهراب رستم را از جای بلند کرد و بر زمین زد و روی سینه او نشست و خنجری تیز برکشید و خواست سر از تن او جدا کند. رستم او را نگاه کرد و گفت: رازی است که تو باید بدانی و آن این است که در آیین ما اینطور نیست که اگر نخستین بار پشت کسی را به خاک آوردی سرش را ببری. اگر برای بار دوم توانستی بر او چیره شوی، آنگاه می توانی او را بکشی.
رستم با این ترفند توانست از چنگ سهراب رها شود. هنگامی که رستم از دست سهراب رها شد به سوی چشمه آبی رفت. کمی آب خورد و سر و رویش را شست و به آوردگاه بازگشت. با بازگشت دوباره دو پهلوان نبردی تن به تن آغاز شد. رستم سهراب را به زمین زد، بیدرنگ شمشیر کشید و بر پهلوی سهراب فرو کرد. سهراب از درد آهی کشید و گفت این بدبیاری از خود من به من رسید، چرا که تقدیر کلید عمر مرا در دستان تو گذاشت. من در حالی به نبرد با تو آمدم که همسالان من هنوز در کوچه بازی می کنند، اما مادرم نشانی از پدرم به من داد، اما هرچه گشتم نشانی از او نیافتم و اکنون در حالی جان می دهم که آرزوی دیدار او را دارم. سهراب به رستم گفت اما این را بدان پدر من همین که بداند من کشته شدم تو را پیدا خواهد کرد و انتقام من را از تو خواهد گرفت و از میان این همه پهلوان بالاخره کسی هست که خبر مرگ مرا برای رستم ببرد. رستم که این سخن را از سهراب شنید جهان پیش چشمش تیره شد و بیهوش بر زمین افتاد. پس از اندکی به هوش آمد. از سهراب پرسید تو چه نشانی از رستم داری؟ سهراب در پاسخ گفت اکنون بند جامه مرا باز کن و بدن برهنه‌ام را ببین. مادرم مهره‌ای به بازوی من بست و گفت این یادگار پدرت است، ببین کی به کارت می آید. رستم خفتان سهراب را باز کرد و مهره را دید. او جامه خود را درید و آه و فغان کرد و گریست. سهراب به او گفت اکنون این آزاری که به خودت میرسانی سودی ندارد. اکنون از تو میخواهم که مهربانی کنی و کاری کنی که شاه خیال جنگ با آنها را نکند، چرا که اینها به خاطر من به سوی ایران آمدند. من به آنها نوید و امید بسیار داده بودم، پس با آنها نیکی کن و نگذار رنجی ببینند. رستم با شنیدن سخنهای سهراب بر رخش سوار شد و پرشتاب با گریه و فریاد نزد سپاه خود برگشت. سپاهیان همین که او را دیدند یزدان را ستایش کردند که او زنده است، اما هنگامی که دیدند سر و رویش پر از خاک و خون و جامه هایش پاره است شگفت زده پرسیدند این چه حالی است؟ رستم آنچه شده بود را باز گفت. همه سپاه با او نالیدند. در این میان گودرز به تندی باد خود را به بارگاه کیکاووس فرستاد و از او درخواست نوشدارو کرد. کیکاووس به او گفت رستم بیش از اینها نزد انجمن آبرو دارد، اما اگر این پهلوان جوان بماند و نیروی رستم دو چندان بشود تاج و تخت من به خطر خواهد افتاد. مگر ندیدی که سهراب مرا به شهریاری قبول ندارد؟ گودرز ناامید شد. زود برگشت و خود را به رستم رساند و به رستم گفت کاووس بدخوی است و بهتر است خودت نزد او بروی و از او درخواست نوشدارو کنی. رستم دستور داد جایگاهی آراستند و اسب او را آماده کردند و سهراب را همانجا خواباندند و خود به سوی کاووس راهی شد. اما هنوز دور نشده بود که کسی در پیش آمد و گفت سهراب جوان از این جهان رفت. رستم از اسب پیاده شد، خاک بر سر خود ریخت، بسیار نالید و زارید. او فریاد زد این سرنوشت شوم غیر از من برای چه کسی میتواند باشد که در پیری و سال خوردگی جوانم را به دستان خودم بکشم. او با فریاد گفت که به مادرش بگویم به چه گناهی او را کشتم. اگر پدرم زال با خبر شود به من چه خواهد گفت؟ چه کسی فکر می کرد کودکی با این سن و سال مانند سرو بلند قامت شده باشد و چنین آهنگ جنگ کند؟ اما تقدیر جور دیگری خواست.
دیبای خسروانی آوردند، بر روی پیکر پور جوان کشیدند و او را در تابوت گذاردند. شکاریم یک سر همه پیش مرگ، سری زیر تاج و سری زیر ترگ.